تو را دارم چه غم دارم، ابوالفضل علم دارم. چه سان نشه تو بردارم، چه سان رو در حرم آرم. نه قوت در کمر دارم، ابوالفضل علم دارم. نگهبان حرم عباس، امید خواهرم عباس، پناه دخترم عباس. چه سان نشه تو بردارم، بیا برگرد خیمه ای که سکارم، منو تنها نگذار ای علم دارم. بیا برگرد خیمه ای که سکارم، منو تنها نگذار ای علم دارم. منو تنها نگذار ای علم دارم، ای علم دارم. دیدم یه زنی رو گذاشتن توی یه چیزی مثل تابوت، آوردن کنار زری، مریض بود، آوردن کنار زری گذاشتن رو زمین. گفت آوردن جلوی این تابوت، این زنه دیدم نفس نفس میزنه، یه جوونی هی تو سرش میزد، میگه یا ابوالفاضل من تو عالم فقط همین مادرم رو دارم، هیچ کسی ندارم، شفای مادرم از تو میخوام. خودش هم نشسته بود، یه وقت دیدم نفس این زن به شماره افتاد، به خرخر افتاد. این جوونه بلند شد وایساد، گفت یا ابوالفاضل مادرم داره از دستم میره. میگفت یه وقت دیدم نفس حبس شد، بلند شد یا ابوالفاضل مادرمو شفا بده، به خدا اگه شفا ندی عباس بلند میشم میرم نجف، شکایت تو به بابات علی میکن. رفتم جلو گفتم جوان مؤدب باش، اینجوری آدم با عباس. گفت شیخ چی داری میگی؟ نفس این زن تو سینش بند شد، این جوون دوید از حرم بیرون، میگه دم در وایستاد، برگشت گفت عباس یا ابوالفاضل یادت باشه شفای مادرمو ندادی، دارم میرم نجف شکایتتو به بابات علی بکنم. این شیخ میگه وایستادم ببینم چی میشه. رفت، ساعتی نکشیده بود یه وقت دیدم این زن از تو تابوت تمام قامت بلند شد وایستاد، رو به ذریح شکرن یا ابوالفاضل، شکرن یا ابوالفاضل، شکرن یا ابوالفاضل. میگه طولی نکشید دیدم جوونم برگشت، اما گریه میکنه. رفتم جلو گفتم چته جوون؟ عباس که مادر تو شفا داد، چرا داری گریه میکنی؟ گفت شیخ دست بر، داشتم تو بیابون میدویدم و داد میزدم، دیگه کسی به عباس باب الحوائج نگه، عباس باب المراد نیست، عباس باب الحوائج نیست. یه وقت دیدم یه سواری از روبرو اومد به من رسید، گفت جوون کجا میری؟ گفتم دارم میرم نجف. برای چی؟ میرم شکایت عباس رو به باباش علی بکنم، مادر منو شفا نداده. گفت برگرد شکایت عباس رو به باباش علی نکن، عباس مادر تو شفا داد، برگرد. گفتم دیگه رمق برا برگشت ندارم، نفسم بند اومده. گفت پشت مرکب من بشین من میبرم. شیخ پشت مرکبش نشستم، خودم رو جلو حرم عباس دیدم، تا به خودم اومدم دیدم اسب افسارش آزاده، خودش داره حرکت میکنه. خوب که نگاه کردم دیدم این آقا که من پشت مرکب اون نشستم دست در بدن